سلام، وقت بخیر. به یکی از برنامه‌های چینل ترفند خوش آمدید. در این برنامه برای شما آموزش می‌دهم شما چگونه بتوانید دکمه سبسکرایب برای کانال یوتیوب خود بسازید. مثل این ببینید که من در هر ویدیو خود دکمه سبسکرایب می‌گذارم و این را مخصوص کانال خودم درست کردم. ببینید که لوگوی کانال خود را این قسمت آوردم و این قسمت هم نوشته کردم تکنیک ها. شما چگونه می‌توانید همینطور یک دکمه سابسکرایب برای کانال یوتیوب خود بسازید. اگر تا به حال چینل ترفند ها را سابسکرایب نکردید، پس برای ویدیوهای بیشتر ما سابسکرایب کنید. در این چینل من آموزش یوتیوبر شدن را برای شما آموزش میدهم. خوب عزیزان، شما چگونه میتونید این دکمه های سابسکرایب را پیدا کنید؟ خودتان که ساختن نمیتوانید. ببینید دوستا که همین یوتیوب را باز کنید. زمانی که یوتیوب را باز کردید، این قسمت در سرچ همین یوتیوب سرچ کنید سبسکرایب. مثل اینجا کانال های زیادی هستند که دکمه سابسکرایب میسازند و تولید میکنند. مثل این ببینید دوستا که این قسمت برای من کشیده است دکمه سابسکرایب را، اما اینجا که نمیشه کانال یوتیوب خود را نمایش بگذارم. خب میرم پایین، یکی دیگه پیدا میکنم. بله دوستا، این هم از میتوانم این قسمت لوگوی کانال خدا بگذارم، اما پایین میرم، این هم خوبیش نیست. خوب وارد این کانال بشم ببینم که کدام تا انداخت است. بله دوستا، ببینید که من این را دانلود میکنم. خب این را دانلود میکنم، همین ویدیو را اینجا دانلود دارم. به سایز HD میکنم، کاملا پاک باشه. منتظر میمونم تا این ویدیو دانلود شود. این ویدیو هم 6 ثانیه است. خب این هم دانلود شد، یکی دیگه هم دانلود میکنم. بله دوستان، دو تا دانلود کردم و حالا یوتیوب را میبندم. شما چگونه میتونید دکمه سابسکرایب بسازید؟ اینجا دوستان دارم یک ادیتور به اسم کاین ماستر. این کاین ماستر را هم در بسیاری ویدیو هم برای شما معرفی گرفتم. میتونید لینک دانلود در دسکریپشن ویدیو است. ویدیوی بعدی را برای شما دادم شما چگونه میتونید کاین ماستر بدون واترمارک که مثل این کاین ماستر ببینید. خب این قسمت کلیک میکنم، همین ویدیوهایی که دانلود کردم در ادیتور باز میکنم. خب دوستان دانلود کردم. Subscribe to my channel and also press this bell icon. Subscribe to my channel and also press this bell icon. خب من این را درست میکنم دوستا، از اینش پاک میکنم. بله دوستا، خب این قسمت کلیک میکنم. ببینید دوستا که لوگوی کانال خود را میآورم. سر این گزینه کلیک میکنم. اینجا هم بخش اول ترو گالری باز میشود. اینجا لوگوهای زیادی دارم. لوگوی کانال تکنیک ها را میآورم. ببینید دوستا، قبل از این لوگوی خود را تنظیم کنید. خب این را نمایه کانال یوتیوب است. این هم تنها لوگوی من است. خب این را پاک میکنم، همین نمایه کانال یوتیوب خود را میگذارم. این را این قسمت جابجا میکنم. دوستا دکمه های سابسکرایب به هر نوع است. هر رقم که کار داشتید در یوتیوب پیدا می شود. با سرچ کردن سابسکرایب می توانید این دکمه های سابسکرایب را در موبایل خود دریافت کنید و
این دکمه های سابسکرایب کپی رایت نمی باشد. می توانید با خیال راحت از اینها استفاده کنید. Subscribe to my channel and also press this bell icon. خب دوستان من میخواهم حرکت این را هم تنظیم کنم. ببینید که این آیسته آیسته پیدا میشود. خوب این قسمت کلیک میکنم. ببینید که همین حرکت کانال همین لوگوی خود را هم میتوانید اینجا چنج کنید. مثلا اگر همین دکمه سابسکرایب پایین و بالا میاد میتونید این را انتخاب کنید که جوره همین دکمه سابسکرایب شما همین لوگوی شما هم نمایش دهد. اینجا هر رقم نمایشی که میخواهید است. خوب من این دو است. ببینید. Subscribe to my channel and also press this bell icon. نمایش خود همین لوگو را هم تنظیم کردم. خوب آخریش را هم تنظیم میکنم. بله غایب که میشود. Subscribe to my channel and also press this bell icon. دیدید دوستا خوب من میخواهم اینجا نوشته کنم که تکنیک ها. اینجا کلیک میکنم و نام کانال خود را می نویسم. تکنیک ها. خب رنگش هم به این رنگ میگذارم. یکمی نوشته را هم دبل می سازم. و نمایش این را هم از این قسمت تنظیم می کنم. اولی و آخری. بله ببینید دوستا که و حالا همین ویدیو را پلی می کنم. Subscribe to my channel and also press this bell icon. بله دوستا دیدید که من با موفقیت دکمه سابسکرایب به کانال یوتیوب خود ساختم. And also press this bell icon. و حالا این را میخواهم سیو کنم. این قسمت بالا کلیک میکنم. اینجا هم سایز های زیادی است. این را سایز HD. بله دوستا ویدیوی من سیو شد. و حالا گالری موبایل خود را باز میکنم و این ویدیو ساختم برای شما نشان میدهم. ببینید دوستا که من این ویدیو را ساختم. Subscribe to my channel and also press this bell icon. قسمی گفتم برای شما دکمه های سابسکرایب در یوتیوب زیاد است. هر کدام شکل دوست داشتید میتوانید آن را دانلود کنید. این هم که خیلی زیبا است. میتونم این قسمتش لوگوی کانال خود را بگذارم. شما هم میتونید بگذارید. از طریق کوین ماستر میتونید هم دکمه های سابسکرایب در روی ویدیو خود بگذارید. دیروز یک ویدیو انداخته بودم چگونه میتوانید دکمه سابسکرایب در روی ویدیو خود بگذارید. اگر آن ویدیو را ندیدید طریقه گذاشتن اینها را در سر ویدیوهایتون میگذارید. آموزش دادم. میتونید بروید ویدیو را تماشا کنید. بعد از آن میتونید دکمه های سابسکرایب را در روی ویدیو خود بگذارید. طریقه ساختن دکمه های سابسکرایب همین است دوستان. اگر مشکل داشتید میتونید در نظرات ویدیو برای من برسانید. در سایت هم میتونید برای من مشکل خود را برسانید. تا برنامه بعدی خدا نگهدارتان.